ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی. نروم جز به همان ره که تو همراه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم. همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. همه غیبی تو بدانی، همه عیبی تو بپوشی، همه بیشی تو بکاهی، همه کمی تو فضایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در فهم نیایی. تعادل که نداشتم، مثلا میخوردم زمین چیزی، مردم اگه میدیدم مثلا میگفتن اینا نگاه نمیتونه راست راه بره. از همونجا شروع شد که مثلا دیگه مسجد نمیرفتم. نخندیم به کسی که زمین میخوره. همینجور کبریت دستم بود نگاه میکردم، خدایا بسه دیگه، نمیبری خودم میام. زمزمه میومد که خب میخواست خودتو بسوزونی، حالا ما میسوزونیم. میخواست خودتو بسوزونی، حالا ما میسوزونیم. خدای غلط گفتیم نهیب میزدن برید موجودات بیخاصیت، شما انسانهای بیخاصیتی. بلند شد ای موجود بیخاصیت. ببین داداش، ببین مامان عکس مادرتو چیکار کرد، ببین چی بی احترامی شد. چهره‌مو تو آینه دیدم این همون دیویه که تو اون دنیا دیدم، یه آنقش کردم. حالا من به همه اعلام کردید که من از هر کدوم شما چه چیزهایی دیدم. به همه نه، و بیشتر افراد رو هم اصلا نگفتید چه دیدید، از اونا چه دیدین، تا جایی که بنده شما رو در رو کردم. درسته؟ بسیاری از مواقع برای شما بینندگان پرسش هست که راستی آزمایی ها به چه شکل هست. 10 شاخص و سنجه هست برای انجام راستی آزمایی ها. این بار میخوایم فقط یکی از این موارد رو، فقط یکی از این 10 مورد سنجه رو به شما نشون بدیم. در واقع پشت پرده است که الان روی پرده میاد. ما مدتی طولانی رو از استودیو بیرون خواهیم بود و در گونه جدیدی از نمایش این برنامه قرار میگیریم. ببینیم واکنش افرادی که برای اولین بار آگاه میشن از اونچه که تجربه گر به اونها میگه. بریم و مدت طولانی مشهد باشیم و باز برگردیم. ایشون در اون سانحه 3-4 سال پیش در حالی که بیرون از کالبد خودشون حضور داشتن، شما رو در شرایطی و در حال انجام کاری
مشاهده کردن، بله. از شما پنهان کردن تا به امروز و این لحظه. میخوان در موردش با شما صحبت کنم، بشنوید و اگر ابهامی یا گفتگویی دارید با ایشون بفرمایید. چشم. بعد از اون حادثه منطقه که من تو کما بودم به یک مکان دیگه برده شدم، یه جوری ما عذاب داشتم میشم. خیلی سخت بود برام، اون به اصطلاح جهنمی که داشتم میسوختم و هر بار این اتفاق ادامه پیدا میکرد تا جایی رسید که یک صدای خیلی زیبای قرآنی و یا یک صدای ندای الله اکبر اذان، خیلی صدای گوشنوازی بود که برام خیلی جالب بود و وقتی این صدا رو میشنیدم احساس میکنم از اون عذاب دارم دور میشم، از اون سوختگی دارم کمتر حس میکنم، کمتر عذاب میشم. منظور شما از این عذاب و سوختگی، عذاب و سوختگی ناشی از بدنتونه یا عذاب و سوختگی که اونجا داشتن به شما مجازات میدادن؟ اون مجازات که داشتم. متوجه شدید خانم؟ بله. مثل اون داشتم مجازات میشدم، ندای الله اکبر قرآن خیلی زیبایی میومد که گوشنواز بود، آرامش بخش بود، به قدری این آرامش بخش بود که اون احساس عذاب داشت کم میشد ازم. ناخودآگاه به ذهن از که این صدای اذان و این صدای قرآن و مناجات از کجا میاد، خیلی صدا زیبا بود تا اینکه در لحظه پرواز کردم سمت خونه شما، خونه مادر. صدایی میومد، یه صدای اذان، صدای قرآن بود. تا این صدا به گوشم رسید انگار آتش داشت از من فاصله میگرفت. دیدم دختر خالمه. قرآن این باعث شد من دیگه عذاب نکشم. شما داخل اتاقی که تخت و اینا دارین، اتاق بالا یک چادر خیلی زیبایی نشسته و داشتین قرآن میخوندین. به حدی اون مکان پر نور بود و از چهرهتون که کدر دیده میشد، یعنی انگار یه قابی رو اون چهره که یا نه اگه راحت بودین تو اون خونه اون لحظه، یک چادر سفید خیلی زیبایی، سجاده و داشتن قرآن میخونن، نیت کردن و همینجور اشک میریختین. اون لحظه اون قرآن خوندن شما باعث شد که عذاب من کمتر باشه و درد کمتر بکشم. و این کلمی که به هیچ عنوان بهتون نگفتم که من یکی از عذابام این بود که متاسفانه دست به یک کار شنی زده بودم، اونم سقل جنین بود. خیلی عذاب سختی از اون لحاظ شدم، ولی اینو برای اولین بار دارم توضیح میدم، برای همه برای اولین بار دارم توضیح میدم که اون لحظه وارد یک جایی شدم، یک درگاهی برام باز شد که کودکان زیادی داشتن در اون حالت بهشت خودشون بود، داشتن از اون استفاده میکنن. نهری بود، درخت و نخل و خیلی جای زیبایی بود، بهشتی بود واقعا. صدای شادی بچه ها آرامشی بهم میداد. خیلی تشنم بود، شاید حدود چندین سال زمان برده بود که داشتم من عذاب میشدم اونجا و با ندای قرآن شما برگشتم به یک مکان زیبایی کشیده شدم. بعد از اینکه شما رو دیدم وارد اون مکان شدم، دیدم یک کودکی داره میاد سمتم، آتش زیاده داشتم، جوره آبی دستش بود، یک کاسه آب، اومد سمتم، بهم آب رو تعارف کرد، ازش استفاده کردم. یه فردی کنارم همیشه بود، به اون فرد گفتم این کودکیه، گویا همون بچه‌یه که تو چند سال پیش تو 3 ماه تو شکم مادرش بود، اونو سقطش کرد.
خیلی قصه خوردم، زجر کشیدم. بعد اون فرد گفت بچه تعلق پیدا میکنه به اون کسی که خیلی محتاج دوست داشتن یک بچه است، چون تو لیاقتشو نداری. یک کودکی تعلق به همون خانومیه که برات داشت قرآن میخون و به زودی صدای اون بچه شیرینی اون زندگیش میشه. و عذابی میشه برای تو. خیلی عذرخواهم حرف بزنم. این 3 سال این یک حرف تو دلم بود که نمیتونستم بازگو کنم. حتی تو دفترم فکر میکنم شاید ننوشته باشم، ولی یه واقعیتی بود که اون لحظه سخت واقعا منو عذاب داد. بدترین گناهم این که خودسوزی رو کردم و بدترینش هم این بود که اون بچه رو از نعمت زندگی برخوردار نکردم. و خوشحال شدم از این که یکی از نزدیکترین دوست آشناهانم با خوندن همون قرآن منو از اون عذاب نجات داد. و خوشحالی می که اون اتفاق باعث میشه که یه خانواده صدای گریه بچه و شادی یک بچه رو بچشن. و امیدوارم اون روز خیلی نزدیک باشه و به همون روزا اتفاق بیفته. خیلی ممنون. ببخش اگه ناراحتت کردم و دلخور شدی از دستم. ببخشید آقا. حلالم کنه. بازم همین خوبه که من تونستم کمکت کنم. اصلا اون لحظه موقعی که این اتفاق به من خبر دادن همش یه حسی بهم گفت برو قرآن بخون. مثلا احساس میکردی که بهم نیاز داره. با اینکه خیلی حالم بد بود، با اینکه مثلا حالم خیلی بد بود، دوست نداشتم هیچ وقت این اتفاق بیفته. گفتم چرا تایمی که خالم مرده، تایمی که هنوز تو داغ اون داریم میسوزیم، چرا باید برای این اتفاق بیفته؟ اصلا ناخودآگاه رفتم به سمت اون کار. اصلا عقلانی نبود. وقتی که قرآن رو باز کردم همینجوری شور اشکام میریخت و میخوندم، نگاه نمیکردم که این چی هست، فقط میخوندم. میگفتم خدایا دوباره برش کردم. خانواده ما داغ یکی دیگر رو ندارن، نمیتونه اینو تحمل کنم. براشون خیلی سخته، مخصوصا اونم پسر خواهر کسی باشه که تازه از دستش دادن. و ایشون که میگم برای بچه دقیقا اینو گفتنی نداره. دقیقا 5 ساله ما مداوم داریم برای دکتر و برای بچه دار شدن میریم. همین امروز تازه از خود مطب دکتر من اومدم خونه و ناهار خوردم، دوباره باز لباس تنم کردم، گفتم بیام برای مهدی. واقعا نمیدونستم، اصلا یه شوک خیلی عجیبی بهم وارد شد.
سخته که چند سال همش از خدا یه چیزو بخواد. واقعا یه حس خیلی خوب الان به من القا شد. حس خوب این بود که اینقدر دارم تلاش میکنم برای به دست آوردن جاغرتر به دستش میارم، از جایی که اصلا فکرشو نمیکردم. من حیث لا یحتسب. وقتی من وارد سالن شدم انقدر فکرم درگیر بود که همش به خودم میگفتم مهدی آقا چی میخواد به من بگه، مثلا اونجا چی شده که به من ربط داره. ولی وقتی که از اون اتاق برگشتم بیرون و جوابمو گرفتم انقدر حال خوبی داشتم، انقدر امیدوار شدم. هیچ وقت فکر نمی کردم که بخوام با یه قرآن خوندن ساده انقدر راحت جواب بگیرم. میخواین احساستون رو بگین؟ نگید قضیه چی بوده، ولی احساستون رو بگین. خیلی حس خوبی بود. هیچ وقت فکرش رو نمی کردم که بخوام اینو تو اینجا بفهمم. مثلا حالم خیلی دگرگون شد از اون چیزی هم که فکر میکنی بالاتره. کوچولوش هم نمیشه بگم؟ نه چیزی نیست. چی بگم؟ نه قرآن خوندنم جواب داد. تو زندگیتون چیزی از این عجیب‌تر داشتین؟ نه واقعا در این حد نبوده دیگه که بخوام یکی دیگه برام این خبر رو بیاره. همیشه خودم متوجه میشم ولی اینو دیگه واقعا فکرشو نمی‌کردم. واقعا برام خیلی عجیب بود. خدا رو شکر، ولی واقعا اصلا انتظارش رو نداشتم. هیچ وقت دیگه فکر نمی‌کردم به دستش بیارم. حس می‌کنم مامانم فهمیه. فقط هم اون نیست، چیز دیگه هم هست. نه چیز دیگه. خدا رو شکر. خب مادر محترم شما بفرمایید. ببخشید ناراحتتون کردیم. دستتون در نکنه. ببخشید. اونو میگیرم. ببخشید خیلی گریه کردید و نه خیلی خواهش میکنم. من عذرخواهم. برای من حال خوب بود. بریم برای ضبط بعدی. فرشته رو بریم برای ضبط بعدی. بفرم. قبل از اینکه من بخوام وارد اتاق بشم یه حس کنجکاوی بود که داشتم، خواستم بدونم که الان مهدی جان چی میخواد بگه در مورد من. اونجا منو دیده چی جوری بودم، مثلا چیا میدونه مثلا مهدی جان و اینها. بیشتر حس کنجکاوی بود که ببینم چی میخواد مهدی جان بگه. بفرمایید. ایشون در اون شرایط از کالبد بیرون بودن و شما رو در شرایطی دیدن، مشاهده خودشون رو با شما در میون میذارن. بشنوید و اگر ابهامی دارید بررسی کنید، اگر احساسی دارید اون احساس رو کاملا واقعی و طبیعی و رها اجازه بدید که ما هم متوجه احساستون بشیم و ایشون هم همینطور. راحت باشید، انگار که ما نیستیم، خودتون دو نفر هستید. آقا پاسان بفرم. از اون اتفاقی که برای خودم انجام دادم و به اصطلاح سوختگی تو حالت مرگ انگار افتادم یا همون کما، وارد یک جای دیگه شدم که خیلی اوضاعش داغون بود و همیشه عذاب بود به خود این لطمه‌ای که به بدنم زدم.
و تنها دادرسم این بود که اطرافیانم اگر دعایی میکردن، قرآن میخوندن یا ختمی چیزی برمی داشتن، من یک جایی بود که خیلی اذیت میشدم. گهگداری اراده‌ای که میکردم دوست داشتم تو ناراحتی جا به جا بشم، یاد خونه شما افتادم. به یک باره اومدم خونه شما، خیلی ناراحت بودیم اون روز. مریض احوالم بودید که از این اتفاق من خودتونم که مریض احوال بودین. یادم داشتین یک گروهی ترتیب میدادین که ختم صلوات میگیرید. همون لحظه من حتی تو خونتون حتی دقیقا نزدیک گوشیتون بودم که داشتین با گوشیتون به صلاح این ختم را مینداختین، ختم صلوات ها برای شفای من، برای دعا کردن برای شفام بود که خط برداشته بودم و خیلی اون لحظه گریه میکردم. یادم یه مقدار از خودشون بی خود شده بودم، یه مقدار سیلی به صورتشون زده بودم که همون لحظه من یک دردی کشیدم که من حالت وحش شد که ببین که این بنده های من به خاطر تو دارن به خودشون آسیب میرسونن و این کار اشتباهی تو باعث شد که این بنده من به خودش آسیب برسونه و آسیب روحی ببینه. خیلی واقعا اذیت شدم از اون لحظه که میدونم واقعا حالتون خراب شده بود و خیلی اذیت میشدین به خاطر این کار من. و همیشه هر کی تو گروه یا با هر کی تماس میگرفتین، یادم که شوهرتون تماس گرفتین که تو رو خدا تو گروهتون تشکیل میدین، از من نام ببرین، برام دعا کنین، ختم صلوات بردارین. نه این تو تجربه‌ام بود که هر از گاهی که دلگیر میشن، دلتنگ میشن، یا خونه شما میومدم که یک صحنه که دخترتون رو دیدم که داشت برام قرآن میخوند. جزء تجربه‌ام بود از این اتفاق و ازتون هم خیلی ممنونم که بابت این زحماتی کشین و ازتون عذرخواه و شرمنده‌ام و حلالم کنم. خواهش میکنم ولی جون. این موضوع صحت داره؟ بله، ما بعد از تماس این که مهدی جان گفتن خودش رو سوزونده، خودکشی کرده، یک گروهی داشتیم توی خانواده، سریعا وارد گروه شدیم و اعلام کردیم که مهدی جان این اتفاق براش پیش اومده و همه با هم دیگه شروع کنیم برای یه ختمی برداریم برای مهدی، که چون پسر خواهرم گفت که مهدی سوختگیش درجهش خیلی بالای، احتمال زنده موندنش فوق‌العاده کمه. خیلی ناراحت شدم چون من تازه خواهرم از دست داده بودم، اینا یادگارای خواهرم بودن، خیلی برام سخت بود. سریعا شروع کردیم اینو ختم و یعنی حتی خواهرشم تو این گروه نبود، اونم آوردمش، یعنی گفتم شما شروع کنین، یعنی باز با خانواده‌تون اینو شروع کنین، شما بیاین وسط که این ختمو سریعا را بندازیم. آره واقعا همینطور بود، درسته، تلاش کردیم خیلی هم سریع، اتفاقا چون تعداد زیاد بود خیلی سریع. به ایشون گفته بودید؟ نه نبودن. من حتی مهدی جان تا خیلی فکر می‌کنم 1-2 ماه هم حتی آورده بودنش خونه، من مهدی جان رو ندیده بودم اصلا که بخوام بهشون بگم. موقعی که داشتید گروه رو ایجاد می‌کردید گفتن شما توی اتاق بودید، گریه می‌کردید و به صورت خودتون هم ضربه زدید. بله. خیلی ناراحت بودم از اینکه نمیتونستم براش کاری بکنم، از اینکه نمیتونستم برم ببینمش که تسلای دلم بشه. این خیلی من اذیت میکرد. آره. تنها بودید؟ آره تنها بودم تو خونه. اینها رو به کسی گفتی تا الان؟ نه متاسفانه نه، هیچ چیزی نگفته بودم اینو به کسی که این اتفاق برام پیش اومده که بگم این کار با خودم کردم. نه نگفته بودم. نه. الان یک نفر از خلوت شما داره به شما خبر میده؟ فکر نمی‌کردم اینکه مهدی جان اینا رو دیده باشه، فکر نمی‌کردم اصلا. الان چه حالی داری؟ حس این که واقعا توی خلوت خودت خیلی اینطور حالت‌ها پیش بیاد که بخوام ببینن چه حرکت‌هایی انجام دادی، واقعا تعجب آوره برام.
هیچ وقت فکر نمی‌کردم توی خلوت بخواد یکی ببینی که الان من چه کار کردم. الان وقتی میفهمم موی تو تنم سیخ میشه. یه حس عجیبیه برای آدم. که از اتاق اومدم بیرون، خب حال و هوای دیگه ای داشتم کلا. خب یه سری چیزایی بود که خب من خودم میدونستم، فقط اینو که مهدی جان برام تعریف کرد، خب اصلا موی تنم سیخ شد. یه حس عجیبی داشتم که این همه اطلاعات رو مهدی جان داشت و در مورد من، خب این برام باور نکردنی بود. شنیدن از آقا مهدی و احساسشون الان میخوام به شما بگم. مطلب رو نفرمایید ولی احساستون رو بفرمایید. یه حسی که احساس میکنی واقعا خیلی موشکافانه میگن، این همچین حالتیه که اصلا من فکرش نمیکردم، یعنی اون فهمیده بشه، چون یه چیزی برای من اون حالت طبیعی بود که اون حرکتی که من انجام داده بودم برای من طبیعی بود. فکر نمیکردم که مثلا مهدی جان اینو دیده باشه، فهمیده باشه و اینا. واقعا برای من این جای تعجب داشت با این جزئیات. آره واقعا با این ریزبینانه عمل کردنش واقعا من تعجب کردم، چون فکر نمی‌کردم که یعنی اینا رو مهدی دیده باشه اصلا. واقعا این همینطوره. چیزی عجیب تر از این تو عمرتون دیدین یا داشتین؟ نه، شاید فکر می‌کردم اینا همه فقط تو خواب باید باشه. هیچ وقت فکر نمی‌کردم یه چیزی تو بیداری اینا باید مشخص بشه، دیده بشه. واقعا نه، فکر نمی‌کردم. بسیار خوب. نفر بعد بفرمایید. تشکر، خیلی ممنون لطف کردید. بفرمایید خانم. قبل از اینکه وارد اتاق بشم با خواهرزادم صحبت کنم، خیلی هیجان داشتم که و استرس که چه چیزایی خواهرزادم دیده و میخواد به هم بگه و یه جوری هم خیلی کنجکاو شده بودم و دوست داشتم ببینم چه اتفاقایی افتاده. آقا مهدی در اون شرایط از کالبد بیرون بودن. بله. و همه شما رو مشاهده کردن، هر یک در شرایطی، و از شما پنهان کردن. بله. خب به همشیره شما و دختر خانم ایشون مطالبی رو گفتن از مشاهداتشون. بله. و شگفت زده شدن و خب احساسات عمیقی هم داشتن در اون موضوعات. درباره شما هم به همین صورت و مطلب رو خواهند گفت، خواهیم شنید. شما اگر ابهامی دارید بپرسید، اگر احساسی دارید به واقع اجازه بدید این احساس شما رو ایشون هم ببینن و متوجه بشن. آقای پاسبان بفرمایید. ماجرا خیلی واقعا عجیب بود. بعد از اون اتفاق که بلا سر خودم نبرده بودم که تو یک عالم دیگه بودم، خیلی اتفاقات بدی برام افتاد. عذاب بیش از حدی کشیدم به خاطر این گناه و این اشتباهم. یادم بعد از این اتفاقات و این عذابایی که پیش اومد، به یک آن حس میکردم هر جا بخوام میتونستم برم. در یه لحظه فقط اسم شما تو ذهنم اومد، من برم از خالم سر بزنم، مادرم. به یک باره یعنی وارد خونتون شدم، دیدم داشتین خیلی گریه میکردن و فکر کنم اون روزای اولی بود که یه اتفاق افتاده بود. بعد خط برداشته بودیم. بعد خیلی عصبی شده بودین. بچه ها داشتن صحبت میکنن، نقدر عصبانی شده که به بچه ها حتی پریده بودین و با عصبانیت که از این طرف از بچه ها و از اتفاق من متاسفانه خودزنی میکردین که حتی کاظمه ها شوهرتون هم اومده بود جلوتون رو گرفت که کار رو انجام ندین. شرمندتونم واقعا. و حتی یک لحظه هم بود که نمیدونم داشتین اومدم تو خونتون، دقیقا
تو آشپزخونه بودین که داشتین سیب زمینی نمیدونم یه گرجه بود داشتین خورد میکردین که به قدری عصبی بودین اینا که حتی دست خودتون رو زدین ناقص کردین. یعنی چه اتفاقی برای دستشون افتاده بود؟ دقیقا داشتن سیب زمینی فکر میکنم پوست میکردن، به قدری غرق اتفاق من بودم و ذهنشون درگیر بود که این چاقو دست خودشون داشت میبرید که حتی بچه ها بعد داد زدن که دارین چی کار میکنی دست خود رو. فکر میکنم حتی بخیه هم خورد اون دست انگشتشون. این درسته خانم؟ من حقیقت حالم خیلی بد بود، خیلی اذیت شدم، خیلی. یعنی بعدش که من زنگ زدم به همسر ایشون پای تلفن فقط جیغ میزدم، داد میزدم، میگفتم مریم چی شده؟ چرا مهدی این کار کرده؟ ایشون که حالشون بد بود صحبت نکردن، همسرشون. من با خالشون صحبت کردم، خاله همسرشون. بعد ایشون هم هر چیز بود رو ما خالی کردن. آره شما به خاطر اینکه آقا مهدی رو تنها گذاشتین مثلا چیز شده اینجوری شده و فلان. هی عذاب وجدانی بیشتر میشد، خیلی عصبی شده بودم. بعد همینجوری که داشتم با تلفن صحبت میکردم توی کمد چیزی نیاز داشتم، انقدر عصبی بودم گریه میکردم پای تلفن، داشتم با فریاد صحبت میکردم که دستم به همینجور زیپ ساکت محکم باز کردم، دستم خورد به لبه تیزی کمد دیواریمون، خون زد بیرون. یعنی انقدر حالم بد بود که یعنی حتی احساس نمی‌کردم. بچه اومدن مامان چیکار دستت خونیه؟ یعنی حتی در حین همین کار خونم رو انجام میدادم بچه‌ها میگفتن مامان بیا دستمال بذار، میگفتم داد میزدم سرشون ولم کنین، فقط دست از سر من ورده، من راحت بذارین. هیچ عکس العمل، یعنی اصلا فقط دوست داشتم مثل این قدیما شیون میکنن موهاشون رو بکشن، دوست داشتم خودزنی کنم، گریه کنم، جیغ بکشم. یعنی بچه‌ها یه چیزی میگفتن بهشون میپریدم، فقط میگفتن ساکت باشین. این وقت یه آن به ذهنم که برم خونه خالم، خاله کوچیکم. بعد از فوت مادرم این مادر برام بود، هم خودزنی میکرد میزد تو سر کله خودش، هم دستشو خونی کرده بود. ایشون دو مورد رو گفتن درباره حضرت علی. یکی این که شما تو خونه ناراحت بودید، به بچه ها پرخاش کردید، خودزنی کردید، همسر شما کاظم آقا اومدن جلوی شما رو گرفتن. آیا این رو به ایشون گفته بودید؟ نه حقیقت حالا شاید نمیدونم، نه به شما صحبت کرده بودم، نه میگم اصلا یه جورایی رابطه شما طوری هست که اینجور موضوعات داخل خونه رو بیادشون بگید؟ خب حقیقت شرایط روحی ایشون یک جوری بود، یعنی نمیشد شرایط روحیشون دیگه خیلی پس نگفتید بهشون؟ نه چیزی خب این که چیزی که خبر نداشتن رو الان به شما گفتن. بله. مورد دیگه این که یک روزی که شما میوه پاکی می‌کردید دستتون خونی شده بود. آیا برای من الان سوال شد، بله. شما فرمودید یه جای دیگه دستتون به یک زیپ جایی گرفته بود خونی شده بود، ممکنه همون روز که دستتون خونی شده میرم بعد حالا سیب زمینی هم پاک می‌کردید ایشون اومده دیده فکر کرده این مال اونه یا آره. اون یه روز جدا بود این یه روز جدا بود؟ نه همون روز بوده. خب من اطلاع دارم، ببین میگم انقدر حالم بد بود، یعنی این دستم خونریزی داشت. خب این بچه‌ها هی میآوردن دستمال سمت من، مامان دستت داره خون میاد، مامان ولم کنین. اصلا دوره بر من نه جیغ میکشیدم سرشون، یعنی در همون حال شاید کارهای خونم هم انجام میدادم، یعنی دقیقاً کار خونم انجام میدادم. بعد رفتم امدادی، همین بیمارستانی که ایشون بستری بودن، رفتم بخیه زدم، یعنی یه جوری بود که بخیه نیاز داشت. ایشون همون زمانی رسیدن که دیدن شما دستتون بله. زخمیه و دارید کار خونه انجام میدید. آره. و فکر کرده این از این چاقو است که زخمی شده. آره نه اصلا کلا میگم دستم اینقدر خونی بود، دست به وسیله میزنم خونی میشد، ولی انقدر این ذهنم درگیر بود، عصبی بودم، از خودم عصبی بودم، همش میگن ایراد از من بوده. خیلی حالم خراب بود خودش. خیلی عجیبه. خیلی اگر که من دستم زخمی باشه دارم با چاقو کاری انجام میدم یکی از در وارد بشه فکر می‌کنم با این چاقو این اتفاق افتاده. خیلی اصلا
خیلی بد بود. دقیقا برایشون اتفاق افتاده. تجربه دومم که ازشون داشتم که این بود، خودزنی که میکردن اینا خیلی عذاب میکشیدم، همیشه القاه میشد ببین به خاطر تو این خانم داره خودشو عذاب میده، تو مقصری، تو باید عذابش بکشی، تو باید زجرش بکشی. و گاهی وقتا هم که همین ختمی که برمی داشتن و من به آرامش میرسم میدونم یه لحظه‌ای بود که باز دوباره اومدم سمت خونهشون که نبودن، خونه مادر شوهرشون بودن. ایشون؟ بله. تجربه دوم دقیقا یادمه که مغازه پدر شوهرشون خالی بود، فوت کرده بودن پدر شوهرشون. خدا رحمت اون زمان از پلا رفتم بالا، تو یک اتاق نشسته بودن و با جاریشون خیلی گریه میکردن، ناراحت بودن، بغض داشتن هنوز. بعد مثلا جاریشون اینا شوخی باشون میکرد، چون خود خالم شوخ طبع بود، اصلا شوخی باشون نمیکرد، سنگین شده بود. بعد هی بهش میگفتن چیه، چرا خودت اینا صحبت شد، حتی میگفتن که خب اونا که خوب بودن چی شد یک بار که این بلا سر خودم. و داشتم خاله رو دلداری میدارن. در یک آن من تصویر نمیدم، حالت یک حاله، یک پرده‌ای بود که صورت اینا من متوجه نمیشم چه، ولی از روی صدا میشناختن یا اصلا القاه میشد که این شخص کیه نه اون شخصیه. یکی از همون نفر گفت یکم آروم باش، این که انشالله خوب میشه این بلایی که سر خود. بعد ذهنشو یه آن خوندم که چقدر دیوونه، این دیوونه بود، این بلا سر خودش در آورد. تو دلش داشت میگفت، رو به خاله وایساده بود، داشت تو ذهنش این کلمات مرور میکرد که به خالم صحبت میگفت اینقدر قصه نخور، این انشالله خوب میشه. تو ذهن عجب دیوونه بوده، چرا این احمق همچی بلا سر، ببین همه رو داره عذاب میده. دیوونه بود این بلا سر، من عقل نداره، عقل داشته که همچی بلا سر رو همه رو داره عذاب میده. ذهنش خوندن که قشنگ چش تو چشت، ولی یک کلمه دیگه بهش گفت آروم باش انشالله خوب میشه. همچین چیزی هم دیدم ازتون که دقیقا شما تو اتاق کوچیکه‌ای بودید، تو اتاق کوچیک نشستید و دورتون خاش خانوم هم فکر میکنم یه خاش خانومی هم بود اونجا تو اون جمع. آره همه لحظه اون خاش خانوم کی بوده؟ مادر شوهرم بودن. رفتیم خونه مادر شوهر، بخیر من خواهر شوهرم با شوهرشون وسط کلامشون ندیدم تا حالا. با پسرموی ایشون ازدواج کردن، خواهر شوهرم همسر دومشون، انگار پسرموی ایشون میشه. بعد اونجا که رفتم بس مادر شوهر من اطلاع نداشتم، مادر شوهر بعدش گفتش که چرا این کارو کرده، برای چی؟ من اونجا داشتم گریه زاری می‌کردم. بعد گفتم که نمیدونم، اصلا خبر اصلا به هوش نیومد که ما باهاش صحبت کنیم. اینو بعد مادر شوهر گفتش که آخه نجمه، یعنی خواهر شوهر من، توی موقع ایشون رو دیدم با همسرشون خیلی خوب بودن، چی شده یک دفعگی تا بعضا اونجا بودن، بعد اومد دعوا شده توی را. گفتم به خدا من هیچی نمیدونم، هیچ خبر ندارم. یعنی حتی تازه من اونجا فهمیدم که ایشون اصلا مثلا صبح با همسرشون رفت بودن یک روستای تفریح هست به اسم مغول، اونجا رفتن. خواهر شوهرم هم ایشون رو دیده بودن با همسرشون. بعد خونه مادر شوهرم همین صحبتش پیش اومد که چی شد چه کار شد. گفتم به خدا من هیچی خبر ندارم، فقط میرفته بالا پشون خود آتیش زده، هیچی خبر نداریم که چی شده اصلا. بعد آره ایشون درست میگن، خونه مادرش این صحبت پیش اومد که این دیگه نکته‌ای که جاری مثلا دلداری میداد که مثلا حال اشکال نداره فلان. میگم من عذاب وجدان داشتم، گفتم نه نکنه مثلا ما کوتاهی کردیم که ایشون مثلا چه اتفاقی براش افتاده. دلداری میدم، گفت نه خب تو هم حق داری، خواهرت بوده یک دفعه مثلا از بینتون رفته و از این برم کرونا و قرنطینه و اینا، دلداری میدم. آره این خونه‌ای که ایشون فرمایش میکنن در حالتی که در کالبد هستن اصلا رفتن به این خونه؟ نه تا حالا نیومده، ولی الان دارن آدرس داخل خونه رو میدن به شما. کاملا درست؟ آره. افرادی که تو اون اتاق بودن درست؟ آره مادر شوهرم بود، جاری حرفایی که اون افراد زدن درست؟ آره همینجور داشتن دلداری میدادن، صحبت میگم. حتی مادر شوهرم بعدش گفتش که نجمه گفته که ما آقا مهدی رو دیدیم با خانومش خوب بودن، مثلا همدیگر هم دیدن، هواپرسی هم کردن، چی شده یک دفعه؟ گفتم من نمیدونم، اطلاع ندارم.
در عمرتون چیزی تا این حد عجیب داشتین؟ نه. شما با احدی راجع به اون خونه و اون گفتگو با جاری و مادر شوهرتون صحبت کردید اصلا؟ نه، اینقدر میگم اینقدر هممون درگیر بودیم، یعنی ذهنمون اینقدر درگیری مسائل بود که اصلا به صحبت نمیشه درد دل کنیم. همه درد داشتن. اونم نکته به این ظریفی و ریزی که اصلا کسی ارتباط مثلا یه نداره. چیز عادی بوده. خب وقتی که آدم عزیزترین کسیش یه اتفاقی براش میفته همه خب ناراحت میشه. چیز خاصی نیست که بیان تعریف کنیم مثلا همچین اتفاقی افتاده. چطور باید ایشون خونه‌ای که ندیده رو اصلا ایشون بعد شب عروسی من حتی سرباز بودی، شما نبودی. یعنی حتی عکس عروسی ایشون نیستن، بچه خیلی کوچیک‌تر بودن. بعد من خونه مادرشم کلا 6 ماه نشستم. آره اصلا اونجا رو ندیدم. چطور باید بدونن اونجا رفتیم 2 نفر تو اون اتاق بودن؟ آره برای من خیلی خونه چند تا اتاق داره، تو اون اتاق کوچیکه چرا میگه؟ آره یه اتاق کوچیک پله میخورد میرفت بالا. آره خونه‌شون قدیمیه، طرح قدیمی. آره درست میگه. ابهامی دارید؟ نه کاملا درست به تصویر کشیدم. شرمندت نه به خدا شرمندت قربونت خیلی ببخش خیلی عذرخواهم. نه خیلی واقعا زجر زدم. ببخش حلالم کوتاهی کردم. نه قربونت من حلالی تو من حلال کن. نه واقعا شرمندتونم. حلالم کن. وقتی که خواهرزادم صحبت کرد و چیزایی دیده بود که فقط من خودم میدونستم، یعنی از جزئیاتش برام تعریف کرد، واقعا هیجان زده شدم. اصلا فکرشو نمی کردم و خیلی برام شوک برانگیز بود. یعنی چیزایی که اومد تعریف کرد یه چیزایی بود که فقط برای خودم اتفاق افتاده بود و جزئیاتش رو هیچ کس اطلاع نداشت. یک احساس خیلی عجیبی بود و میگم احساس میکنم نسبت به قبل ایمانم خیلی قوی تر شد. تو همین چند لحظه؟ بله واقعا هم امیدم به خدا خیلی بیشتر شد و اینکه حواسم جمع باشه که خدا حتی جزئی ترین چیزی که ما فکرشو نمی کنیم خدا مشاهده گره. خیلی برام جالب بود. خیلی عجیب. جایی که یک انسان انقدر بله اشراف داره. بله دقیقا. خالق انسان چقدر اشراف داره؟ خیلی قابل توصیف نیست. خیلی عجیب تر از این چیزی تا الان؟ نه تجربه نکردم. ممنون از زحماتون، دستتون در نکنه. زنده باشید. نفر بعد بفرمایید. موقعی که داشتم میرفتم به اتاقشون خیلی تو ذهنم سوال بود که در مورد من چی دیدن، چیز بدی ندیده باشن، چه اتفاقی افتاده مثلا که منو خواستم بیام اونجا. دیگه خیلی سوالا تو ذهنم پیش می اومد که مثلا چه اتفاق افتاده. خیلی استرس داشتم ببینم چی شده، چه اتفاقی افتاده، مثلا منو در چه حالتی مثلا دیدن که مثلا اینجوری. بفهم بشین. خب ایشون بیرون از کالبد مشاهداتی داشتن درباره شما، بیان میکنن، بشنوید. اگر ابهامی دارید بپرسید، اگر احساسی دارید نشون بدید، ایشون مطلع بشن. اجازه بفرمایید که به واقع از احساس واقعی شما آگاه بشن. آقای پاسبان بفرمایید، خواهش میکنم. تو حادثه تو اتفاق یعنی وقتی بالاخره دیگه عذابم رو کشیدم و بقیه تجربه‌م رو حس کردم،
یه آن آینده رو نشون دادن، گفتن اگه این اتفاق برای تو میافتاد و میمردی و از بین میرفتی، اتفاقات تو خانوادت میافتاد و باعث عذاب بیشتر تو میشد. پس خدا رو شکر کن که داری برمیگردی. چون من بعد از اون اتفاقات یک چیزایی دیدم که خیلی از نظر روحی بهم سازگار بود و خوشم اومد بود. دوست داشتم بر نگردم به زندگی، ولی بهم اتفاقاتی رو نشون دادن که باید حتما برمیگشتم و این کسری هایی که تو زندگی بود، اتفاقات بدی که پیشم افتاده بود و اشتباهاتی که کرده بودم رو جبران کنم. و این بود که نشونم دادن که بعد از مرگ من پدرم، اول بچه هم که یتیم میشن زیر دست ناپدری از بین میرن. حتی پدرم به مرز جنون کشیده میشه که دق میکنه، فوت میکنه. و از این برم که برادرم دست به خودکشی میزنه و خودشو از بین میبره. و حتی آینده رو دیدم که شما اون زمان خونه داداش هنوز تکمیل نبود. زمانی که اتفاق بر من خونه داداش تکمیل نبود. خونه رو یه جورایی ساخته بودیم، حتی خونه روبرو که الان ساخته شده و قبل مثلا خونه ای نبود، الان ساخته شده. می اومدیم تو هم تراس نفرین هم میکردیم. دیدم برادرم خودکشی کرده. در آینده که خونهشو داره میسازه نیمکاره، زن برادرم میومد پنجره رو باز میکرد، اگه نه میومد تو حیاط منو نفرین میکرد. میگم مهدی خدا لعنتت کنه، تو رفتی شوهرم خودشو کش، مرد، دق کرد، بچه‌ام یتیم شدن، الان من چی کار کنم؟ مثلا میگم خدا لعنتت کنه مهدی که با این کارت هم بچه‌هامو بی پدر کردی، هم بچه‌هام یتیم شدن. خیلی دلخور بودین از دستم و حق هم داشتین، چون که با این کار باعث شد کل خانواده از هم بپاشه، نابود بشه و حتی باعث شد لطمه به بچه‌های برادرم بخوره و حتی زندگی شما بخوره. این کار من باعث شده بود که برادرم بلای سر خودش در یا پدرم دق کنه، حتی بچه‌های خودم از بین برن، زندگی خودم که نابود شد که هیچی، زندگی یک نفر دیگه نابود کنم. باعث همین شده بود که آینده من این بود که شما ازم خیلی ناراضی بودی و همیشه نفرینم میکردی، میگفتی خدا ازت نگذره که با این کارت هم زندگی می نابود کردی، هم بچه هامو یتیم کردی، نه زندگی درستی دارن، نه خونه برامون، نه شوهری برامون، همه رو از بین بردی. حق میدم بهتون که اگر نفرینارم داشتن حق دارین، چون واقعا زجر خیلی بزرگی بود، یک اتفاق خیلی ناخوشایندی بود که باعث شده بود هم برادرم از بین بره، هم خانواده، هم شما تحت فشار قرار بگیری و زندگیت واقعا نابود بشه. این آینده‌ای بود که اگر بر نمیگشتید رخ میداد و در آینده ایشون تا همیشه از شما ناراحت می بود. به همین علت برگشتید. درست. علت برگشتشون متوجه شد. واقعا شرمنده شونم. تو این چند مدت هم واقعا خیلی زحمت کشیدن و سختی زیادی کشیدن. باورتون میشه مثلا تا جایی میشد که پانسمان بدنمونو با کمک مثلا زن برادرم و خود داداشم یا همسر سابقم پانسمان بدنمو عوض میکردم، حس میکردم که اینا از این بدنی که واقعا چجوری بگم چندش بود و وحشتناک بود، خیلی وحشتناک بود. اون بدن سوخته، همه گوشت بود، هیچ پوستی روی تنم نبود. می اومدن پانسمان عوض میکردن و اون بوی تعفنی که از بدنم ترشح میشه به خاطر اون عفونت بدنم، با صبر واقعا چجوری بگم ممنون دارشونم که تحمل کردن و هیچ کلمه نامربوط بهم نگفتن، حتی اخمی نداشته بودن به خاطر
این چند مدتی که ازم پرستاری کردن، واقعا ممنوندارشونم و ازشون درخواست دارم که حلالم کنم و ازم راضی باشن. واقعا عذرخواهم، ببخشید که واقعا اذیتتون کردم این مدت، حلالم کنید. شما خانم سختی کشیده و مهربانی هستی، خانم فاطمه مهدوی. ایشون رو میبخشید، حلال میفرمایید؟ 100%. ممنون. ممکنه اینو به لفظ به خودشون مستقیما بفرمایید؟ حلالتون کردم. لطفاً واقعا شرمنده‌تون، ببخشید دیگه خیلی اذیتتون کردم و خیلی از نظر روحی شکنجه‌تون دادم. قبول دارم اگرم آدم ناراضی باشین ازم، واقعا حق دارید. من تصور میکردم شما افکار ایشون رو دیدید اما آینده ایشون رو دیدید. من افکاری که میدم مثلا تو ذهنشون بود که چرا این کار رو با خودت کردی. حتی گاهی وقت تو افکارش حس میکردم که ناراحت بود از دستم، ازم ناراضی بود که باعث شده بود برادرم واقعا زجر کشید تو این مدت. خیلی شاید بگم نصف بیشتر موهای سفید برادرم به خاطر هم اتفاق من بود، بیشترش به خاطر اتفاقی که برای من افتاده بوده. قبل از اینکه ایشون اینو بگه شما فرمودید که همسرتون چی گفتن؟ اگر مهدی طوریش باشه یه اتفاقی براشون میفته. پس ایشون آینده ای رو دیده که واقعا همسر شما اعلام کرده بود. بله. و ایشون میدونست که همسر شما اینو اعلام کرده. آیا شما بهش گفتید؟ نه، من تو افکارم که مثلا تا بال به زبونم نیاوردم که مثلا همچی اتفاقی، ولی خب تو ذهنم رد میشد که اگه همچین اتفاقی بیفته واقعا خیلی در حق من ظلم میشه، شاید مثلا نبخشمش، ولی اصلا به زبون نیاورده بودم. تو ذهنم رد شده بود، یعنی حتی تو افکار تو تنهایی خودم هم نگفته بودم همچی چیزی رو. یعنی آینده ای که ایشون دیدن از طرفی منطبق با درونیات شما بوده، از طرفی منطبق با بیان همسرتون. عجیب بود. خیلی عجیب. چون من اصلا میگم دیگه اصلا به زبون نیاورده بودم همچین اتفاقی که اگر همچین اتفاقی برای شوهرم بیفته که من از ایشون راضی نمیشم و اینا، تو ذهنم بوده تا حتی به زبون نیاورده بودم. خیلی برام عجیب بود که شکلی فهمیده بودن و اینا. هنگام برگشتن از اتاق مهدی خیلی تعجب کرده بودم که چیزی که تو ذهنم رد شده بود اصلا من به زبون نیاورده بودم و حتی به کسی نگفته بودم، یعنی حتی به زبون خودم مثلا تو خلوت خودم هم به زبون خودم همچین کلمه ها رو مثلا فقط تو ذهنم رد شده بود. خیلی برام جالب بود که یکی میتونه بره اون طرف مثلا بتونه ذهنتو بخونه. سلام. همسر شما هم مطالبی از آقای پاسبان شنیدن و میخواید احساستون رو بگید؟ خیلی احساس عجیبی بود، نمیدونستم که دیگه افکار آدم هم میتونن بفهمن. فکرشو نمیکردم که چیزی که از ذهنم رد شده باشه که مثلا به زبونم نیاورده باشم و بخوام الان بهم بگم. خیلی عجیب بود. خب بفرمایید. و آقای پاسبان شما. من داخل اتاق بودم و خانمم اومد داخل اتاق و قبلش هم که خاله‌ام اومده بودن و صحبت کردن که مثلا تعجب کرده بودن از حرفایی که داداشم زده بود و گریه میکردن از نمیدونم چی بود. منم در حال رفتن سمت داداش توی راهرو بودم که فکر میکردم که مثلا داداش چی گفته به خاله ها یا خانومم که اینقدر تعجب کردن و مثلا گریه میکردن و اینا. من از باغ عموم اومدم
بعد دیر وقت بود، با پسرمون بودیم تو خونه، صبح شام پهن بود و داشتیم شام میخوردیم که یک دفعه خانم برادرم بهم زنگ زد که بیا برادرت خودشو سوزونده. منم از سر سفره بلند شدم و با سرعت با ماشین با پسرمون رفتم سمت خونه‌شون و فکر کردم یک سوختگی معمولی چیزی بوده. تا ماشین آتش نشانی و ماشین آمبولانس و پلیس رو دیدم شوک زده شدم. یعنی ماشین در حال حرکت روشن تو میلانشون پیاده شدم، یعنی اصلا کنترلم از دست دادم که یعنی بقیه ماشین رو دیگه پسرمون انگار سری نشست پشت فرمون رو هدایت کرد. اینقدر هول شد از ماشین پیاده شد، ماشین تو دنده بود، پیاده شد آمد سمت آمبولانس. ماشین داشت برای خودش میرفت که پسرمون کنارش نشسته بود خودشو فقط انداخت سمت دنده و لیور و فرمون که ماشین خلاص اونه نگه داره. مستقیم هم رفتم در آمبولانس رو باز کردم و دیدم مأمور پلیس انگار داخل آمبولانس و پسر همسایه‌شون هم انگار داخل ماشین بود که من داد زدم چی شده و مأموره گفت چه خبرته، که پسر همسایه‌شون به مأموره گفتش که داداششه، که دیگه دوتایشون پیاده شدن و من سوار آمبولانس شدم که دیگه همون لحظه حالیتشو دیدم دیگه اونجا دیگه خیلی عصبانی شدم و حالم خراب شد و من چون داغ مادرم خیلی اذیتم کرد به داداشم گفتم تو باز داغ دوم داری به دلم میذاری. همونجا هم تو هوشیاری ضعیفی داشت، میگفت میخوام من جای مامان و دیگه خراب بود حالش که دیگه تا بیمارستان رفتیم دیگه زیاد چیزی نگفت. توی بیمارستان هم دیگه مستقیم بردنش توی ICU چون خیلی اوضاعش خراب بود. خب ایشون 3 مورد به بنده گفته بودن از بیرون مشاهده کردم بیرون از بدن. 3 مورد به بنده گفته بودن، از این 3 مورد 2 تاشون الان خودتون گفتیم. و حالا از ایشون میخوام که خودشون برای شما تعریف بفرمایید. بعد از واقعیتش وقتی که حال خودم همون لحظه هم که داداش الان تعریف میکنه اینجوری برای خودم اتفاق افتاد که من فقط فهمیدم که اینا من آوردم پایین و گذاشتن توی ماشین. تو ماشین که گذاشتن حس کردم که داره یکی میاد، یعنی حس کردم داداشم داره میاد. لباسش هم لباس خونگی بود، لباس بیرونی نبود که چی کار داری میکنی؟ داغ مامان کم بود که میخوای داغ بیشتر بذاری؟ این مکالمات همینقدر بود. دیگه تموم شد، من رفتم اون تو اون حالت به اصطلاح از کاربرد جدا شدم و رفتم یک دنیای دیگه، یک زمانی رو اونجا سپری کردم. بعد باز دوباره یه حسی بهم دست داد که داره یه اتفاق میفته. برگشتم بیرون، اومدم تو خونه خودم که دیدم داداشم با عصبانیت اومده خونه، با خانومم پرخاشگری کرد. حتی میخواستی با مادر خانومم بحث کنی که مادر خانومم پدر خانومم بعد اومد بالا. این یادم میاد بعد از اون و یک کاری کردی که منم ترسیده شدم و مادر که عکس مامان با عصبانی عکس مامان شکسته شد، دست زدی شکستش. عکس مادر روی میز عسلی بود. خب که انگار از اون میز عسلی انداخت شکست و اینو میگفت همش که همش به خاطر تویه، تو رفتی یا مخه خودش برو، ما کجا برو؟ درست همین. این همش تقصیر تویه، تو رفتی داغ گذاشتی، اینم داره این کار میکنه. خب ما حالا چی کار کنیم؟ ما هم خود میکشم. حتی اونجا همچی کلمه هم به زبان آورد، حتی من خودم هم میکشم. بعد با اینا بحثشون شد که مقصر شما بود اینا. این یکی از اتفاقات. ترتیب افرادی که وارد شدن رو بفرمایید. مادر خانومم اونجا بود، همسر، بعد پدر خانومم رسید.
بحث آرومتر شده بود که پدر خانومش اومد. پس ترتیب افرادم درسته؟ آره درست. این یکی بود. یکی دیگه این جایی بود که نمیدونم چقدر زمان طول کشید که من دوباره اومدم سر تختم، ولی اون شخصی رو که روی تختم بود نشناختم که خودمم. من دقیقا از یک زاویه اومدم که ما مشهده میگیم اسم خود ملاقی، یک سطح شیشه‌ای. از یک سطح شیشه‌ای وارد یک اتاق سفید شدم که تعدادی تخت بود. یک شخصی رو دیدم که بعد فهمیدم خودمم، صورت خیلی وحشتناکی داشت، یعنی سوخته بود، ورم داشت، کامل باد بود، اصلا نشناختمش، میگم یک شخص دیگه، یک شخص هیکلیه شاید صورت. و یه آن با صدای این زنگی رو گوشم، چیزی که صدای داداشم بود که داشت با شخص صحبت میکرد. در عین وقت از یک حالت دیوار شیشه بود، میگن شیشه مانه، چون اینا پشت اون بودن، با یک دکتر، یک پرستار. اسم پرستار همین فکر می‌کنم نجاریان بود، کلمه همچین نجار یا نجاریان، که داشت باش صحبت میکردن و متقاعدش میگن که نگاه کن برادرت ورم کرده. و جالب این که یه روز قبلش یا همون لحظه، چون اونجا زمان نبود، یه شخصی رو آورده بودن که توی کامیون با خانواده بودن، اینا پیکنیک روشن کرده بودن، تو کامیون سرد داشت و دوچار آتش سوزی شده بود. بچهش خیلی اوضاعش خراب بود، خانومش سوختگیش خفیف بود، ولی آقای بی نهایت سوخته بود، یعنی نتونسته بود فرار کنه. حتی با هم صحبتمون هم شد که گفت من نتونستم فرار کنم، بیشتر سوختم. و این بنده خدا خیلی ورم کرده، به قدری باد کرده بود که منافذ بدنش باز شده بود و ترشح، حالت ترکیده باشه بدن، اینجوری شده بود که فوت کرد. بعد اینا اومدن به داداشم میگفتن که متقاعدش میگن این تموم کرده، کارش تمومه، این دیگه بیان رضایت بدین، دستگاه ازش جدا کنیم، این با دستگاه زنده، این اگه دستگاه قطع بشه این مرده. که بعد اونجا عصبانی شد، قشنگ یادمه که توپید به چیز، نه خدا جون داده، جونش هم میگیره، این زنده، این جون داره، هنوز داره که نفس میگیره، الان دستگاه مگه وصل نیست، داره نفس میکشه، چرا میخوام بکشینش؟ حتی با پرخاشگری بهشون توپید که پرستارا دیگه متقاعد شدن، هیچ دیگه نگفتن. حتی میخواستن بیان سمت همسرم هم که همین صحبتایی بکنن که دیگه پشیمون شدن. تا این لحظه بودم که باز دوباره برگشتم با همون حالت قبلا. ولی اینو قشنگ یادمه که با پرستارا بحثش شد، حتی یه لحظه، یعنی بحثی که پرخاشگری کرد، خواستن دستگاهش رو جدا کنن. بعد هر سیرم میرفتن بیمارستان و گفتن این تمومه، یعنی امیدی نیست. همیشه هر روز که میرفتن، هر روز که میرفتن گفتم امیدی نیست. بعد فقط یک نفر راه میدادم بیمارستان، منم خودم هر روز میرفتم که دیگه مامورا منو شناخته بودن. روز پنجم ششم بود تقریبا دیگه زنده داشتم بیقراری میکرد، دیگه اونو بردم. ولی دیگه همیشه خودم میرفتم، یعنی یک ماه مرتب هر روز میرفتم. بعد یک ماه دیگه چون کار شهرستان داشتم دیگه دیدم حالیتش بهتر شده، به هوش اومده. تقریبا یک ماه دیگه حدودا به هوش اومده بود، دیگه بهتر شده بود. هزیون میگفت، یعنی هوشیاری کامل نبود. دیگه اونجا مثلا یک دو سه روزی رفتم شهرستان که کار داشتم، که دیگه باز اومدم گفتن دیگه شارگش نمیدونم پاره شده بوده، بخیه زدن، خونریزی شدید بوده. و اعصابم خیلی خراب بود، یعنی اصلا نمیتونستم با کسی درست صحبت کنم. یکی میخواست حرف بزنه، خیلی روان اصلا عجیب به هم ریخته بودن. خب چه چیزهایی رو شما به ایشون نگفتید تا الان؟ چه قبل از این جلسه گفتگو، چه الان؟ چه چیزهایی بوده که شما به ایشون نگفتید، یک کسی دیگه هم نگفتید، ولی ایشون به شما خبر داده که شما این حرفا رو زدید، این کارا رو کردید؟ چه مواردی بوده؟ یکی همین مواردی که خونهشون بودم،
یکی توی آمبولانس، چون تو آمبولانس کلا گیج بود، اصلا میگم داغون بود، یعنی اصلا نمیدونست که مثلا همچی قضیه بوده که من مثلا از ماشین پیاده شدم و تو خونه‌شون هم همینجور. این که با ماشین با سرعت اومدید شما بهشون گفتید یا ایشون به شما گفته؟ نه ایشون به من گفت که در حال حرکت پیاده شدی. ایشون به من گفتن. کی اولین بار؟ تو بیمارستان یک سری تو بیمارستان موقعی که اومده و تو بخش بهم گفت. تعجب؟ تا موقعی که اومد خونه همه میگفتن هزیونه. تو خونه که توضیح داد به مثلا تو هم چی کار کردی، رفت خونه ما قاب عکس ما شکستی و اینا، اونجا جا خوردم که مثلا ما حقیقت برنامه زندگی پس از زندگی اصلا نمیدونستم چیه، نگاه هم نمی‌کردم. اصلا من تلویزیون زیاد نگاه نمی‌کنم، یک سر کار بودم. ولی از موقعی که این صحبت رو کرد حقیقتا الان 2 سالیه مثلا برنامه رو نگاه میکنم و خیلی هم دقت دارم روش، ولی قدیم نه. ایشون شما رو ناراحت کردن ناخواسته. ممکنه چیزی تو وجود و دلتون باشه خودتونم نمیدونید، بخشیده نشده ولی فکر میکنید بخشیدید. الان حلالش کنید، ببخشیدش، برادر شماست، شما براش برادری کردید، بغلش کنید، ببخشیدش، حلالش کنید. شرمنده. پس این با خودم فکر کردم که چطوری داداشم این کارهایی که من انجام دادم بعد از اینکه گذاشتمش بیمارستان رو دیده، خیلی برام جالب بود و همینطور که من اومدم تو اتاق فهمیدم که برای چی مثلا همه تعجب کرده بودن یا گریه میکردن. فهمیدم که قضیه چی بوده. یک چیزایی داداش من دیده که بقیه انجام دادن و داداش من موقعی که توی کما بیهوشی بوده اونا رو دیده. مرسی. دخترمون کجاست؟ خوابیده؟ نه الناس. نه الناس خانم، الناس خوابیده، دخترمون خوابیده، بیدارش میکنی؟ الناس فعلا کات کنی تا دختر رو بیدار کن. ما اون روز رفته بودیم بیرون، داشتیم برمیگشتیم که با مامانم و پدرم دعوا شد تو ماشین. وقتی رسیدیم تو خونه سر غذا دعوا کرد. بعد پدرم خواست بره مثلا لوازم چیز بگیره که بیاد خونه، لوازم مثلا برای غذا. بعد خودش نفهمید که برای ما توضیح میداد، خودش نفهمید که رفته بالا پشتمون. میگفت خودم نفهمیدم رفتم بالا پشتمون این کار کردم. بعد من اصلا نفهمیدم چه اتفاقی افتاد. یهو که اونجا بودم اصلا نفهمیدم، صدا گربه میومد حس میکردم. بعد که اومدم پایین گفتم هیچ چی نیست مامان، صدا گربه فقط میاد. بعد صدا گرم اومد و صدا مثلا تق بالا پشتمون، چون وقتی یه چیزی بخورم صداش میاد. با کف پا میزدم زمین که یکی صدای گم بشنوه. بعد درم قفل شده بود، نمیتونستم ببینم چون کلن اون دره بالاش
شیشه‌ای بود اما شطرنجی بود، دیده نمیشد. اما از یک گوشه‌ای که یکم شکسته بود دیدم چیز خیلی بزرگی داره آتیش میگیره. بعد سریع رفتم مامانم صدا زدم. مامانم هم دید داره بابام اینجوری میشه. با شیشه مربع که تش خیلی صفر بود زد شیشه شکون با در باز کرد. بعد دیگه من موقع رو ندیدم، دیگه منو بردن خونه یکی از دوستای مامانم. اونجا موندم و فقط دیدم که وقتی دارم بابا میاد درش خونمون شکسته. بعد که از مامانم پرسم گفت بابات با سر زد درش شیشه شکون. بعد اون موقع من به همه میگفتم مامانم با بابام دعوا کردن. بعد همه تو خونمون جمع شده بودن. بعد بابام وقتی گذاشتن توی آمبولانس بعد منو بردن، نذاشتن من ببینم بابامو. حتی وقتی که رفته بود بیمارستان فقط داداشم تونست اونو ببینه، من نتونستم ببینم. تا اون آخر شب ما اصلا نرفتیم خونه. من تا آخر شب همون جای خونه دوستم مونده بودم. بعد صبحش که اومده بودم دیدم مامانم حالش بد شد و دکتر خبر کردن. اومدن بهش سرم زدن. با چند تا از فامیلمون هم اومده بودن اونجا. بعد همه با هم جمع شدیم رفتیم بیمارستان. من و داداشم موندیم بیرون، اما جواد و مامانم رفتن تو. بعد چند ساعت اومدن بیرون. مامانم برام توضیح میداد، میگفت بابا یکم توهم زده. میگفت وقتی داشتم اینجوری میشدم بالا برج بودم. بعد دیگه اصلا نتونستیم بریم خونه، رفتیم خونه مامان بزرگم. موقع که مامان عظیم نبود اما اونجا مونده بودیم. شبا میدیدم مامانم داره گریه میکنه. میگفتم چی شده؟ میگفت هیچی. وقتی صبح میشد سری میرفت جای بابام. اما بهم نمیگفت بابا چه شکل شده، اصلا نشونش نمیداد. وقتی اومده بود کلا اینجای صورتش پر خش بود، انگار ناخوناشو اینجوری کشیده بود. مامانم قرمز شده بود اینجاش. بعد وقتی بابام بهتر شد آوردنش خونه بابا بزرگم. اونجا کمی بود. بعد باباییم با مامانم دعوا شد. بعد مامانم از خونش بیرون کرد. بعد رفت و بعد بابام اومد بالای خونه عمو جوادم، چون یه خونه بالا ساخته بودن، اومدن اونجا. تا موقعی که بابام بهتر شد اونجا بودیم. بعد وقتی از اونجا اومدیم بیرون بعد بابام میگفت من به خاطر شما اومدم بیرون که شما اذیت نشین اونجا. اومد بعدش ما یه روز رفتیم خونه مامانم. بعد بابام داشته میرفته نمیدونم کجا، از بالا پلا داشته میومده، میگفت سرم گیج رفت و افتادم، پام شکست. افتاده بود روی یه تخت، پاشو بسته بودن گذاشته بودن روی یک چند تا بالیش. اون چیز میگم اون سخریم سخری رو نذاشتن ببینم. اون سخری نذاشتن اصلا نذاشتن. بعد از 2 سال بعد دوباره یه اتفاق بودن که پام شکست. اون زمان توضیح میدن. برای اون زمان که کرونا بود الناز نمیتونست بیاد، فقط ابوالفضل اومده بود ملاقاتم 1 بار 2 بار. الناز زمانی دیگه منو دید که آورده بودنم تو خونه. وقتی این موضوع پیش اومد دیگه مثلا نتونستم ببینمش، برای همش صبر میکردم. بعد که میامد بعد برام تعریف میکرد، میامد خونه زنمون تعریف میکرد، میگفت که وقتی اونجا بودم چیزایی دیدم. اونجا میگفت زمان وجود نداشت. کسایی دیدم که وقتی
کار بد میکردن انگاری یک ماده بدی باشه بخورم باد میکنم باد میمردم دوباره زنده میشدم با تموم بعد اونجا گفت دیگه چند نفر اومدن ازم سوال میکردن میگفتن تو چی کاری در مورد مثلا کارایی که میکردی. بعد موقعی که اون اتفاق افتاد گفت میرفتن جای شیر انقدر داغ نبود دستم نتونستم بازش کنم انگاری حالت آب شده مانندی باشه اونجوری. بعد اونجا گفت که مانازی تو دیدم. گفت دیدی از آخر خودت این کار کردی. بعد دیگه از همونجا که بردنش همش من میخواستم ببینمش اما نمیذاشتم. میگفتن که همش بابات خیلی براش حادثه بدی افتاده نمیذارم ببینیمت. برای همون گفت که وقتی اونجا بودم صدات میزدم الناس. اینا رو میگفت به مامانم میامد تازی میداد برام میگفت اینا بابات میگه. میگفت اون حادثه براش پیش آمد هنوز فکر نمیکرد رو زمینه انگار اصلا نبود خودش نبود. بعد که بابام توضیح میداد اینا رو خدا بهش میگفت که تو هنوز وقتت نیست هی برمیگشت. اولین حادثه که برای بابام پیش اومد سم خورد که اول فکر میکرد دوغه که سم خورد. بعد دومیش سوختگی و سومیش این حادثه پاش افتاد. تا حادثه سوختگیش هنوز مامان بابام با هم طلاق نگرفته بودن که بعد از اون که بعد رفتیم یه خونه گرفتیم بالا بود هم بالا همین خونه همونجا بودم اما برتر اونجا. بعد چند تا پیش مسئله اومد که یک آقای اومد تو زندگی که بعد جدا شدن. مامانم رفت یک خونه گرفت توی بینالود اونجا. بعد چند روز بعدشم که اون رفت پدرم خیلی گریه کرد. بعد همش بهش میگفت نمیخوای برگردی. همیشه وقتی اونجا تو بیمارستان بود من خونه مامفاتم یا خونه بابا رضان بودم اونجا هی میگفتم که میشه بابام ببینه که برمیگرده. چرا این کار کرد؟ میخوای از الناز خانم حلالیت بگیریم؟ رام نمیشه. الناز جان عزیزم، همه ما
بار اولمونه دارین زندگی میکنه. یعنی بابای شما چند بار که زندگی نکرده که تمرین کنه زندگی، اونم مثل شماست، اولین بارشه و داره زندگی رو یاد میگیره. منم همینطور. و هر کسی که بار اولش یه کار انجام میده، تو اون بار اولشون که تجربهش کمه ممکنه بالاخره اشکالی پیش بیاد، چون تازه داره زندگی میکنه دیگه، فقط چند سال از شما بزرگتر، ولی ایشون هم بار اولشه داره زندگی میکنه. ما باید از زندگی همدیگه، تجربه همدیگه رو استفاده کنیم، متوجه بشیم که مثلا بابا کجا میتونست درست‌تر عمل کنه، بعد اونو ما انجام بدیم برای خودم. من از شما تشکر میکنم برای اینکه با پدرتون مثل یک دوست خیلی صمیمی زندگی میکنی. من دیدم تو گوشی اسم بابا رو نوشتی نفسم. چه نفس قشنگی دارین شما و چه نفس قشنگی داره بابا. خیلی دوست دارم. عاشقتم. دوست داری مجری برنامه بشی؟ دوست داری مجری بشی؟ من دوست دارم شما مجری بشی. بشینید بفرمایید. خب خوبه؟ راحتی؟ مجری بودن خوبه؟ دوست داری؟ خب من میرم اصلا. من میرم میشینم اونجا، شما مجری باشید، با بابا صحبت کنید. بابا یه دغدغه‌ای داره. آقای پاسبان این شما، اینم دغدغه شما. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که تو راه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم، همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی.